تا حالا با آدمایی فکر کردی که بدون حتی یک کلمه حرف زدن انگار کل دنیا رو زیر و رو میکنن؟ نه فریاد میزنن، نه التماس میکنن، نه حتی سعی میکنن خودشون رو به کسی ثابت کنن. فقط یه قدم به عقب برمیدارن، یه نفس عمیق میکشن و یهو همه چیز عوض میشه. انگار یه نیروی نامری و یه جور جو مرموز فضا رو تسخیر میکنه. آدما به تک و پو میافتن، مضطرب میشن و کنجکاو میشن، ناخودآگاه دنبالشون راه میافتن. چرا؟ چون حضور این آدما یه جادوی عجیب و غریبه که نمیتونی نادیده بگیری. این قدرت خاموش انگار از یه جای عمیق تو وجودشون سرچشمه میگیره و مثل یه آهنربا همه رو به سمت خودشون میکشه. از نظر روانشناسی این افراد با تسلط کامل روی انرژی روانی خودشون به جای غرق شدن تو واکنش‌های هیجانی و لحظه‌ای از یه آگاهی عمیق و خودکنترلی بی‌نظیر استفاده می‌کنن. این رفتار که تو روانشناسی بهش خودتنظیمی عاطفی میگن، مثل یه هنر ظریفه. این آدما به جای اینکه بذارن احساساتشون مثل یه طوفان کنترلشون کنه، یاد گرفتن چطور این طوفان رو رام کنن و ازش به نفع خودشون استفاده کنن. نتیجهش اینه که دیگران ناخودآگاه به سمتشون کشیده میشن، چون اینا خودمختاری و کمیابی، حس کنجکاوی، تحسین و حتی یه جور حسرت رو تو وجود بقیه بیدار میکنه. این آدما انگار یه دنیای ناشناختن که همه دوست دارن رازشون رو کشف کنن. حالا تصور کن تو این آدم باشی. به جای اینکه با هر حرف تند، هر دعوا یا هر موقعیت پرتنش خودتو بندازی وسط معرکه و انرژیتو هدر بدی، یه لحظه مکث کنی. فقط یه لحظه نفس بکشی و به خودت یادآوری کنی که تو خیلی بزرگتر از این حرفایی. وقتی دیگه مثل قبل همیشه در دسترس نباشی، نه احساسی، نه فیزیکی، نه حتی ذهنی، انگار یه زلزله خاموش تو روابطت اتفاق میفته و قواعد بازی عوض میشه. اونایی که فکر میکردن تو رو مثل کف دستشون میشناسن یهو گیج میشن، چون تو دیگه همون آدم قابل پیش بینی دیروز نیستی. این تغییر عمیق که با مفهوم خودمختاری روانی گره خورده، ریشه تو نظریه‌های عمیق روانشناسی داره. کارل یونگ، روانشناس بزرگ، به این مفهوم تو قالب فرآیند فردیت نگاه میکرد. خودمختاری روانی یعنی تو دیگه اسیر انتظارات بیرونی، قضاوت‌های دیگران یا حتی فشارهای اجتماعی نیستی. یعنی تو توانایی اینو داری که آگاهانه انتخاب کنی چطور به موقعیت‌ها پاسخ بدی، به جای اینکه مثل یه ربات فقط واکنش‌های شرطی و تکراری از خودت نشون بدی. این استقلال عمیق به تو اجازه میده از عمق وجودت، از اون بخش اصیل و ناب خودت عمل کنی. نتیجهش چیه؟ تو دیگه فقط یه بازیگر تو صحنه زندگی نیستی. تو حالا کارگردان قصه خودتی. یونگ یه جمله طلایی داره که میگه هر چیزی که تو دیگران اذیتمون میکنه در واقع یه آینه برای شناخت عمیق‌تر خودمونه. این جمله به مفهوم سایه تو روانشناسی یونگ اشاره داره. سایه اون بخش پنهان از وجود ماست که معمولاً سرکوبش میکنیم. احساسات، ترس‌ها یا خواسته‌هایی که فکر میکنیم ناخوشایند یا ناپذیرفتنی هستن. وقتی کسی ما رو عصبانی میکنه در واقع داره یه بخش از سایه‌مون رو به ما نشون میده. از نظر عصب شناسی این واکنش‌ها به فعال شدن سیستم لیمبیک مغز به ویژه آمیگدال مربوط میشن که مسئول پردازش احساسات قویه. حالا وقتی تو خودت رو از دسترس خارج میکنی، کی به هم میریسه؟ کی عصبانی میشه؟ کی میخواد با هر ترفندی تو رو برگردونه به همون نقش قدیمی؟ این واکنش‌ها مثل یه نقشه گنجه که نشون میده آدما واقعا دنبال چیان و مهمتر این که نشون میده تو تا حالا چقدر از انرژیت رو بی‌دلیل صرف می‌کردی. این فرآیند که یونگ اون رو به عنوان پروجکشن یا فرافکنی نامگذاری کرده، زمانی رخ میده که افراد بدون آگاهی جنبه‌های سرکوب شده خودشون رو تو دیگران می‌بینن و به اون واکنش نشون میدن. در واقع هر بار که برای حفظ صلح، برای راضی نگه داشتن بقیه یا فقط برای اینکه کسی ناراحت نشه خودتو مجبور به بله گفتن کردی، یه تیکه از روحت رو بخشیدی. این رفتار اغلب از پرسونا ناشی میشه، نقابی که یونگ میگفت ما برای جلب پذیرش اجتماعی به چهره میزنیم. پرسونا مثل یه بازیگری که نقش فرد خوب، فرد موافق یا فرد همیشه در دسترس رو بازی میکنه، اما این نقاب یه هزینه داره. تو از خود اصلی دور میشی. از دیدگاه عصب شناسی وابستگی بیش از حد به پرسونا میتونه به فعال شدن مداوم قشر پرفرونتال مغز منجر بشه که مسئول تصمیم گیری های اجتماعی و خودسانسوریه. این فشار مداوم باعث خستگی روانی و کاهش منابع شناختی هم میشه. حالا در نهایت برات چی مونده؟ خستگی، یه حس پوچی عجیب و یه سوال بزرگ: چرا حالم خوب نیست؟ دلیلش ساده است. تو بیش از حد در دسترس بودی برای کسایی که لیاقت حتی یه لحظه از آرامش تو رو هم نداشتن. من اینجا دعوت به قهر کردن یا بیرحمی نمی‌کنم، بلکه دعوت به انتخاب خودت می‌کنم. یونگ به این میگفت فردیت، سفر شگفت‌انگیز به سمت خود اصیل و کاملت. فردیت یعنی پذیرش و یکپارچه سازی همه بخش‌های وجودت، از جمله پرسونا و سایه.
این سفر با یه حرکت ساده شروع میشه. سکوت. نه سکوت مثل ترسوها، نه سکوت شبیه به قهر، بلکه سکوتی که از آگاهی و قدرت درونی میاد. سکوتی که میگه من انرژیم رو برای چیزای بی‌ارزش هدر نمیدم. این نوع سکوت به عنوان تنظیم هیجانی آگاهانه شناخته میشه که به تو اجازه میده به جای واکنش‌های تکانشی، پاسخ‌های متعادل و منطقی ارائه بدی. این فرآیند فعالیت آمیگدال رو کاهش میده و به قشر پرفرونتال اجازه میده با وضوح بیشتری عمل کنه. تصور کن یکی داره سعی میکنه تو رو عصبی کنه، داره تحریکت میکنه که واکنش نشون بدی، اما تو فقط نفس عمیق میکشی، لبخند میزنی و هیچی. انگار یه سپر نامری داری که هیچ تیری بهش نفوذ نمیکنه. این سکوت توئه که بازی رو عوض میکنه، چون وقتی واکنش نشون ندی، اونایی که از احساسات تو تغذیه میکردن دیگه هیچی برای خوردن ندارن. شروع میکنن به دست و پا زدن، چون تو دیگه عروسک خیمه شب بازیشون نیستی. اینجاست که کار با سایه اهمیت پیدا میکنه. به جای واکنش فوری از خودت بپرس چرا این موقعیت منو عصبی کرد؟ کدوم بخش از سایه‌ام داره تحریک میشه؟ این خودآگاهی بهت قدرت میده که به جای غرق شدن تو احساسات آگاهانه انتخاب کنی. این فرآیند که یونگ اسم اون رو مواجهه با سایه گذاشته، نیازمند شجاعت روانیه، چون تو رو وادار میکنه با بخشایی از خودت روبرو بشی که شاید ازشون فرار میکردی. از بچگی بهمون یاد دادن که همیشه باید جواب بدیم، همیشه باید آماده باشیم، همیشه باید خوب باشیم. این الگو ریشه تو پرسونای اجتماعی داره که برای هماهنگی با انتظارات جامعه شکل میگیره. فکر کردیم ارزشمون توی اینه که هر وقت صدامون کردن بگیم حاضر، اما این یه اشتباه بزرگه. بیش از حد در دسترس بودن مثل اینه که خودتو بندازی توی یه قفس طلایی. قشنگه اما زندانه. انرژی تموم میشه، روحت خسته میشه و بدتر از همه وقتی دیگه به کارشون نیای راحت فراموشت میکنن. از نظر روانشناسی تکاملی این رفتار ریشه تو نیاز انسان پذیرش گروهی داره که تو دوران باستان برای بقا ضروری بود. اما تو دنیای مدرن این نیاز اغلب به وابستگی ناسالم به تایید دیگران تبدیل میشه. حقیقت اینه که هر چیزی که همیشه در دسترس باشه بی‌ارزش میشه. آدما برای چیزی ارزش قائلن که باید براش بجنگن. وقتی تو خودتو کمیاب میکنی، وقتی دیگه هر پیامی رو فوری جواب نمیدی، وارد هر دعوایی نمیشی، یهو میبینی که نگاه آدمو بهت عوض میشه. تو دیگه یه گزینه نیستی، تو حالا یه انتخاب ویژه‌ای. این کمیابی بهت اجازه میده پرسونات رو متعادل کنی و به جای بازی کردن نقشه تحمیلی خود اصلی تو به نمایش بذاری. از نظر روانشناختی این کمیابی به افزایش ارزش درک شدت منجر میشه که تو نظریه‌های رفتار اجتماعی به عنوان یه عامل برای افزایش احترام و جذابیت شناخته میشه. یونگ میگفت پرسونا در واقع مثل یه نقاب است که میذاریم تا بقیه دوستمون داشته باشن. پرسونا در واقع یه سازوکار روانشناختیه که به ما کمک میکنه با دنیای بیرون ارتباط برقرار کنیم، اما اگه بیش از حد بهش وابسته بشیم خودمون رو گم میکنیم. این نقاب باعث میشه مدام دنبال تایید دیگران باشیم و از طرد شدن بترسیم. اما این نقاب یه هزینه داره، آرامش. هر بار که خودت رو برای راضی کردن یکی دیگه تغییر میدی، یه تیکه از خودت رو گم میکنی. از نظر عصب شناسی وابستگی بیش از حد به پرسونا میتونه به کاهش فعالیت نواحی مغزی مرتبط با خودآگاهی مثل قشر پرفرونتال داخلی منجر بشه که باعث میشه ارتباطت با خود اصلیت ضعیف‌تر بشه. این کاهش فعالیت حس جدایی از خودت رو تقویت میکنه و انرژی روانیت رو تحلیل میبره. از طرف دیگه سایه شامل اون بخشایی از وجودته که نمیخوای به بقیه نشون بدی، مثل خشم، حسادت یا آرزوهای مخفی. سایه خطرناک نیست، بلکه یه گنجه است که اگه باهاش روبرو بشی میتونی خودتو کاملتر بشناسی. وقتی همیشه در دسترس هستی، معمولاً داری سایه‌ت رو سرکوب میکنی تا پرسونات قبول شده بمونه. اما وقتی نقاب رو کنار میذاری و جرأت میکنی سایه‌ت رو ببینی، یه تحول عظیم اتفاق میفته. سایه شامل استعدادها و خواسته‌هایی هم هست که به خاطر ترس از قضاوت قایمشون کردی، مثل خلاقیت یا آرزوهای بزرگ. مواجهه با سایه بهت کمک میکنه این بخش‌ها رو بپذیری و ازشون برای رشد استفاده کنی. این فرآیند که یونگ اسم اون رو یکپارچه سازی سایه گذاشته، به تو اجازه میده جنبه‌های پنهان وجودت رو بپذیری و به جای انکار ازشون به عنوان منبعی برای رشد استفاده کنی. یکپارچه سازی سایه شجاعت میخواد، چون باید با ترس‌ها و ضعف‌هات روبرو بشی. این کار از نظر روانشناسی به تنظیم بهتر هیجاناتت منجر میشه، چون به جای سرکوب با احساساتت آگاهانه کار میکنی. حالا وقتشه این نقاب رو بندازی. وقتشه به جای اینکه دنبال تایید بقیه باشی، خودت رو تایید کنی. کنار گذاشتن پرسونا یعنی انتخاب خود اصلیت، نه نقش‌هایی که دیگران دوست دارن. وقتی دیگه در دسترس همه نباشی، آدما مجبور میشن خود واقعی تو رو ببینن و این برای بعضیا ترسناکه، چون اونا فقط عاشق نقشی بودن که تو براشون بازی می‌کردی، نه خودتو. اما نگران نباش، این غربال طبیعیه. اونایی که ارزشش رو دارن، عاشق خود واقعی تو میشن، نه اون نسخه همیشه آماده و همیشه موافقت. این غربالگری روابطت رو عمیق‌تر میکنه، چون فقط کسایی میمونن که تو رو به خاطر خودت میخوان.
وقتی شروع میکنی به سکوت و فاصله گرفتن، یه حس عجیب میاد سراغت. انگار یه چیزی گم کردی، احساس گناه میکنی، فکر میکنی شاید داری خودخواه میشی. اما صبر کن، این فقط یه مرحله است. این حس گناه اغلب از سایه میاد. بخشی از وجودت که از طرد شدن میترسه یا فکر میکنه خوب بودن یعنی همیشه در خدمت دیگران بودن. از نظر عصب شناسی این احساس گناه میتونه به فعال شدن مدارهای مغزی مرتبط با اضطراب اجتماعی مثل قشر سینگولای قدامیت مربوط باشه. یهو میبینی این سکوت داره معجزه میکنه، ذهنت شفاف میشه، قلبت آروم میگیره و یه حس جدید متولد میشه، تنهایی شکوهمند. این تنهایی غمناکی نیست، این حضور قدرتمند تو با خودته. لحظه‌ای که میفهمی برای کامل بودن به هیچ کس و هیچ چیز نیاز نداری. تو خودت یه دنیای کامل هستی. یونگ میگفت فردیت از دل تنهایی متولد میشه. این تنهایی در واقع یه سفر مقدسه به سمت خود اصلی، جایی که دیگه نه دنبال محبت‌های نیمبند میگردی، نه برای تایید بقیه خودتو خم میکنی. تو حالا فقط خودت رو داری و این کافیه. با پذیرش سایت به خود کاملت نزدیکتر میشی. این فرآیند از نظر علمی به افزایش خودکارآمدی و عزت نفس درونیت منجر میشه که هر دو برای سلامت روان و رشد شخصی ضروری هستند. وقتی تو دیگه همیشه در دسترس نیستی، یه اتفاق جادویی میفته. تو ارزشمند میشی، نه فقط برای بقیه بلکه برای خودت. شروع میکنی به انتخاب‌های آگاهانه. دیگه هر پیامی رو فوری جواب نمیدی، هر دعوایی رو وارد نمیشی، هر رابطه‌ای رو قبول نمیکنی. انرژیت رو فقط صرف چیزایی میکنی که با آرامش و حقیقت درونیت همخوانی دارن. این انتخاب آگاهانه که تو روانشناسی به عنوان خودتعیینگری شناخته میشه، به تو اجازه میده زندگیت رو بر اساس ارزش‌های درونیت شکل بدی، نه انتظارات بیرونی. و این آدمای اطرافت رو غربال میکنه. اونایی که فقط دنبال کسی که دوست داشتن بودن کم کم محو میشن، اما اونایی که واقعا تو رو میخوان خود واقعی تو رو میمونن. و اینجاست که روابطت عمیق‌تر، واقعی‌تر و با معناتر میشن. این فرآیند بهت کمک میکنه پرسونات رو متعادل کنی و به جای اینکه فقط برای جلب رضایت دیگران عمل کنی، با خود اصلیت ارتباط برقرار کنی. از نظر روانشناسی اجتماعی این غربالگری به ایجاد روابط دو طرفه و با کیفیت بالا منجر میشه که برای سلامت روان و رضایت از زندگی حیاتی هستند. حالا سوال اصلی اینه که حاضری هزینه آزادی رو بدی؟ آزادی واقعی ارزون به دست نمیاد. باید آماده باشی که بد فهمیده بشی. بعضیا فکر میکنن سرد و مغرور شدی. این باعث میشه طرد بشی. کسایی که فقط دنبال نقش قدیمی تو بودن میرن و در نهایت ممکنه تنها بمونی. شاید برای یه مدت، اما این تنهایی یه تنهایی مقتدرانه است. حاضر این هزینه رو بدی برای اینکه خودت باشی؟ برای اینکه آرامش درونت رو به هر چیزی ترجیح بدی؟ چون اینجوری رشد واقعی شروع میشه. وقتی دیگه نیازی به تایید بقیه نداری، وقتی دیگه از قضاوت‌ها نمیترسی، اون موقع پادشاه دنیای خودت میشی. همین حالا با خودت عهد ببند. دیگه خودمو ارزون نمیفروشم. هر پیام، هر دعوت، هر رابطه‌ای لیاقت انرژیم رو نداره. دیگه به هر تحریکی واکنش نشون نمیدم. سکوت من قدرتمه. دیگه خودمو برای کسی توضیح نمیدم. من فقط به خودم جواب پس میدم. دیگه انرژیم رو جایی خرج نمی‌کنم که ارزشش رو نداره. آرامشم از همه چیز مهمتره. هر نهی که میگی یه قدم به خودت نزدیکتر میشی. هر سکوت آگاهانه یه تاج روی سرته. تو داری به نسخه‌ای از خودت تبدیل میشی که نه فقط قویه بلکه کمیابه، مرموزه و غیر قابل رد کردنه. این فرآیند بهت کمک میکنه پرسونات رو به ابزاری برای ارتباط سالم تبدیل کنی، نه یه قفس برای زندانی کردن خودت. یونگ میگفت بزرگترین ماجرای پیدا کردن خودته. این ماجرا از همین حالا شروع میشه. از وقتی که تصمیم میگیری دیگه همیشه در دسترس نباشی. از وقتی که سکوتت رو انتخاب میکنی، آرامشت رو اولویت میذاری و خودت رو بالاتر از هر تایید بیرونی میبینی. این سفر به سمت فردیت نیاز به مواجهه با سایه و بازتعریفی پرسونا داره. تو باید جرأت کنی تاریکی‌های درونت رو ببینی، نقاب‌های غیر ضروری رو کنار بذاری و خود کاملت رو تو آغوش بگیری. این فرآیند یعنی خودشکوفایی که بالاترین سطح رشد روانی محسوب میشه. توی گنجی یه الماس کمیاب که فقط کسایی لیاقت دیدنش رو دارن که برای شناختش زحمت بکشن. پس از امروز خودتو فقط برای چیزایی خرج کن که ارزشش رو دارن. خودتو فقط به کسایی نشون بده که لیاقت حضور قدرتمندت رو دارن. این انتخاب نه تنها به تو قدرت میده، بلکه به دیگران هم یاد میده که برای ارتباط با تو باید از سطح عمیق‌تری وارد بشن. و اینجاست که زندگیت از یه بازی تکراری به یه ماجراجویی معنادار تبدیل میشه.